با سلام به همه دوستان عزیزم در کانال آشپزی با سنا و خوش آمدگویی به همه دوستان. سنا هستم و میخواستم یه خوش آمدگویی به همه دوستان عزیز بگم که توی کانال آشپزی با سنا منو دنبال میکنید. دوست داشتم این ویدیو رو درست کنم برای اون دسته از دوستانی که دوست داشتن از نزدیک با من آشنا بشن و منو ببینن. قبل از هر چیزی میخواستم از اون دسته از دوستان عزیزم تشکر کنم که با کامنت های قشنگشون به من دلگرمی میدن و به من انرژی مثبت میدن تا بتونم هرچی بیشتر کانال آشپزی با سنا رو بارور کنم. از همینجا از همتون تشکر میکنم. یه توضیح کوچولو میخواستم راجع به خودم و کانال آشپزی با سنا بدم تا بیشتر با این کانال آشنا بشید. این کانال به واسطه علاقه من به آشپزی راه اندازی شد و با توجه به تجربیاتی که من توی آشپزی ملل و آشپزی ایرانی کسب کردم، دوست داشتم تمام این تجربیات رو در اختیار دوستان عزیزانم قرار بدم. برای همین دستور پخته و رسیپی هایی که تو کانال آشپزی با سنا گذاشته شده سعی شده بهترین و کاملترین رسیپی ها باشن و الهام گرفته از نکات خیلی خوبی هستن که خانم‌های خانه‌دار اون رو توصیه میکنن برای بهتر شدن رسیپی ها. برای همین شما میتونید با خیال راحت از رسیپی های کانال آشپزی با سنا استفاده کنید و مطمئن باشید که رسیپی ها همیشه خوب از آب در میاد. طبق تقاضای زیادی که از دوستان داشتیم مبنی بر اینکه دوست ندارن روی ویدیو زیرنویس باشه و ترجیح میدن که صدا گذاری بشه، میخواستم این خبر رو بهتون بدم که از این به بعد ویدیوهای آشپزی با سنا با صدا گذاری ارائه میشه. برای اون دسته از دوستانی که دوست دارن من از نزدیک و به شکل روزانه دنبال بکنن، میتونن توی کانال اینستاگرام آشپزی با سنا عضو بشن و اونجا شاهد یک عالمه ویدیو کلیپ های کوتاه آشپزی، آشپزخونه، ترفندهای مختلف، ویدیو کلیپ های رژیمی کوتاه، غذاهای رژیمی و انواع غذاهایی که توی ویدیوهای کوتاه هستش رو میتونن ببینن با یه عالمه عکسای قشنگ که میتونن از نزدیک دنبال بکنن. در ضمن میتونید آشپزی با سنا رو در تلگرام هم دنبال بکنید. توی کانال تلگرام آشپزی با سنا میتونید از آپدیت های وبسایت آشپزی با سنا و همه ویدیوها از نزدیک با خبر بشید. لینک کانال تلگرام و کانال اینستاگرام زیر همین ویدیو هستش. امیدوارم که بتونم بهترین رسیپی ها و بهترین ویدیوها رو براتون ارائه بدم و از همینجا از همه دوستای گلم تشکر میکنم.